اوکی. پارک میبریدش؟ پارک میبرمش، منتها این سرفه‌اش مثلا وقتی به پارک نداره. چند وقت شروع شده؟ من این تقریبا 1 سال و نیم گرفتم. وقتی گرفتم مثل که این حالت رو داشته، به من نگفته بودن. بعد من این درمانش رو خوردم، شروع کردم. با اجازهتون 2 تا دکتر بردم. یکیشون گفتش که التهاب مزمن داره. من گفتش که این اصلا استخوان‌ها بهش دادن خورده، به خاطر اون باشه. بعد عکس و اینا بردم انداختم ازش. بعد یه دکتر دیگه بردم بهم گفتش که این مشکل ژنتیکیه. بعد الان از دیشب تا این حمله‌هاش دوباره شروع شده. همین فیلمش الان براتون گرفتم. و گفتم بیارم عکسشو ببینم. نظر شما چیه که این عکسش گزارش نداره؟ الان مال پارساله ها. باش.